ظاهر خونه خیلی عادیه، ولی وقتی وارد میشی یه موج تند از رنگای قرمز و بنفش و صورتی میزنه تو صورتت که بهت حالی میکنه وارد یه روسپی خونه شدی، اونم وسط تهران دهه 70. کاش که موضوع به همینجا ختم میشد. قسمت ترسناک ماجرا به جنازه‌ای برمیگرده که تو باغچه همین خونه سالهاست منتظر یا آشناست. دوستای عزیزم سلام، سر حال سلامتین؟ خیلی خوشحالم بیننده کانال خودتون هستین. امروز یه پرونده پرپیچ و خم و معمایی داریم که حسابی ذهن آدمو درگیر خودش میکنه. سریع بریم سراغ پرونده ترسناک امروزمون که توی تهران اتفاق افتاده و برای بررسیش باید بریم دهه 70 و بعد 80. حالا چرا؟ میگم براتون. ولی قبلش به رسم همیشه ازتون تشکر میکنم بابت محبت همیشگیتون و از دوستانی که برای اولین بار دارن ما رو میبینن میخوام که لطفاً با سابسکرایب، کامنت و لایک هاتون ما رو حمایت کنن. و اما پرونده جنایی این قسمت که برای شورش لازمه بخش از داستان رو از زبون فروغ بشنویم که قرار جزئیاتی وحشتناک از یه پرونده جنایی رو برامون تعریف کنه. سال 60 که ما رفتیم از ایران، من فقط 4 سالم بود. اولش رفتیم فرانسه پیش عموی من که از قبل اونجا زندگی میکرد، یه زن فرانسوی داشت، ولی ما فرانسه نموندیم. حدوداً 3 سال بعد من مثلا میخواستم برم مدرسه، ما دیگه رفتیم کالیفرنیا. ولی خیلی خوب فارسی حرف میزنی ها. آخه همسر من که باش ازدواج کردم خودش ایرانی هست، حالا الانم هی میرم و میام. داستان رو دوست داری از کجا شروع کنی؟ فکر میکنم ما شروع بکنم از همون سال 1970، نه از همون سال 1375 که بابام اومد ایران برای فروش خونه. نه اشتباه کردم، باید شروع میکردم از اون موقعی که بگم که ما یه خونه داشتیم تو تهران، یه خونه تو خیابون شریعتی که حالا من فکر میکنم مثلا اسم اون محل رو من نگم برای شما خیلی برنامه بهتر هست. ولی اونجا یه آقایی بود اسمش خلیل بود، خیلی جوون بود، خیلی متین بود، خیلی سرش تو راه بود، خیلی سرش به پایین بود، خیلی آقا حسابی بود. این میومد تو خونه ما کار باغبونی انجام میکرد و بعد بابام بهش میگه ما مثلا میریم و این خونه تو بمون نگهداری کن، حالا بریم ببینیم اونجا اوضاع چجوری هست. و این بعدش یه مدتی این ازدواج کرد با زنش، اومد تو خونه ما زندگی کرد. بعد مثلا یه سال چند ماه بعد ما هر وقت زنگ میزد مامانم یا بابام، این میگفت که مثلا اون نیست، خلیل نیست، خلیل رفت جبهه، من از خلیل خبر ندارم، خلیل نه کال میکنه نه مثلا چیز میکنه، نامه میکنه. من رفتم به کمیته گفتم، اونا گفتن ما هیچ چیزی نداریم که رزم میکنه سرباز که مثلا اسمش اینجوری باشه اینا. ولی خب مثلا مامان میگفت، من که اصلا یاد نمیارم که این آقا کی هست، ولی میگه از مدل حرف زدنش معلوم بود که خب یه دختر بود خیلی بی سواد بود، چش بسته بود، گوش بسته بود، که اینا خیلی از دهات اومده بود اینا. خلاصه این دیگه خبری از خلیل نبود. این خانمم التماس میکرد که من خیلی تو تهران تهنور شدم، بدبخت شدم، یا خلیل نمیاد، من یه بچه دارم، من حامله هستم، من مثلا بذاری همینجا زندگی کنم. بالاخره خبری از خلیل شد؟ نه، یه بار گفت اسیر شد، بعد گفت مفقود شد، بعد به هر حال ما خانواده‌مون تو آمریکا که بودیم دیگه کاملا، مامانم گفت ما که جامون پاگیر شد میخوایم مثلا بمونیم. با بابام نشست حرف زدن و تصمیم گرفتن که خونه بفروشن. دیگه اون موقع من بزرگ شده بودم، دیگه دانشجو بودم. همونطور که فروغ تعریف کرد، سال 75 پدرش آقا تورج زنگ میزنه به ربابه و میگه من خونه رو سپردم به بنگاه واسه فروشو، سفارش شما رو هم کردم که جای خوب واسه اجاره برات پیدا کنن، فقط با بنگاه همکاری کن که مشتری میاره واسه خرید خونه. ربابه یه چشمی میگه و یه مدت میگذره و بنگاه با آقا تورج خبر میده من هنوز خودم هم نتونستم خونه رو ببینم، چه برسه به مشتری. این خانم یا میگه مریضم یا مهمونی هم، یا 2 هفته پیش هم گفت دارم میرم شهرستان، پدرم مریضه. از اون به بعد هر چی زنگ میزنم تلفن خونه رو کسی جواب نمیده. ولی یکی از بچه‌ها که تو محله مشتری برده واسه خونه، گفته خانم رو دیده که رفته تو خونه. خلاصه که هر دو تا بنگایی آشنای آقا تورج همینو میگن و بهش پیشنهاد میدن خودش پاشه بیاد تهران، که به نظر میاد زنه داره بامبول در میاره و اونا رو میپیچونه. اینجوری میشه که آقا تورج بی خبر از ربابه راه میفته سمت تهران و یه روز سرزده زنگ در خونه‌شون رو میزنه. ولی زنی که درو باز میکنه هیچ ربطی به ربابه با اون ادبیات و لهجه روستایی نداره که هیچ قیافش هم به زن بی سواد و چشم و گوش بسته دهاتی نمیخوره، اما خودشه. صدا همون صدای ربابه است ولی با لهجه تهرانی، اونم با ناز و اشوه مکش مرگما، موهای بلوند، 7 قلم آرایش و یه پیرهن ترانسپرنت که نگم برات. چیزی نمیگذره که معلوم میشه ایشون آقا تورج رو با یکی دیگه اشتباه گرفته بوده. با کی؟ با یه مشتری که قرار بوده از بالا شهر بیاد. مشتری چی حالا؟ گلاب به روتون عرض میکنم الان.
حالا داستانو از زاویه نگاه بابای فروغ بشنوید که جالب‌تر هم هست. گویا یه خانومی درو وا میکنه و پشت چشمی نازک میکنه و میگه همینجا تشریف داشته باشین. رباب جون خودشون الان میان. رباب جون هم که تعریف کردم با چه اوصافی تشریف میارن و دنبال سرش هم یه دختر نیمه اوریانی میاد که شری جون معرفیش میکنه. اینجا بود که آقا تورج که حسابی از کوره به در شده بوده میگه خانم پساتتو جمع کن، من صاحب این خونم و با ربابه کار دارم. که رباب جون میفته به سرفه و رنگ از رخش میپره و با یه اشاره شری غیب میشه و تورج خان عصبانی شروع میکنه به وارسی خونه و در هر اتاقی رو که باز میکنه انگار مجله پلی بوی رو ورق میزنه. اتاقا پر از عکسای مثبت 18. تو 2 تا اتاق هم که ماشاءالله اصلا نمیفهمی صحنه جنگ یا دیگه نگم براتون چیا که نمیبینه این آقا. تورج خان که آمپر چسبونده بود داد و هوارش میره بالا که هری از خونه من گم شید بیرون. شروع میکنه عربده کشیدن سر ربابه که خونه من رو کردی شهر نو. تو چشم به هم زدن یه مش آدم لخت و نیمه لخت با رمز برو که صاحبش اومد از اتاقا میزنن بیرون و رباب جون با آقا تورج تنها میشه. رباب که تنها راه نجات خودشو شانتاژ میبینه صداشو میذاره رو سرش و میگه الانه که جیغ بکشم و ملت رو بریزم تو خونه که میخوای من به من تجاوز کنی و یه آبروریزی اساسی برات راه بندازم که تا بیای راست و دروغش رو ثابت کنی چند آب خنک کمیته رو بخوری. بابای من خیلی آدم بود که کم حرف بود، خیلی آروم بود. یعنی اصلا ما به فکرمون باور نمیکرد که مثلا در همون حد که میگفت مثلا بتونه داد بکنه، فریاد بکنه، مثلا اینا. خب شوکه شده بود لابد. همین. آره بابام گفت من اینقدر شاک شده بودم که تو عمرم همچین حالی نکرده بودم. یعنی مثلا یه حالی شده بود که میگفت مثلا بعد 15 سال برگشتم ایران مثلا همچین چیزی فکرشم نمیکردم که اینو ببینم تو خونه که بچه‌های من تو این خونه به دنیا اومده بود. بعدش چی شدش؟ خب اون زنا میدونستن که مثلا اگه داد بکنن، هوار بکنن، مثلا دعوا بکنن اینا خب به نفع اونا نیست. خودشون صداشون رو کوتاه میکنن، یکم آروم میان که مثلا حالا ببینیم چی کار بکنیم. بعد بابای من میشینه به این زنه میگه که مثلا تو برو شناسنامه خودتو بیا من ببینم اصلا تو ربابه بودی، ربابه نبودی، تو اصلا زن خلیل بودی نبودی اینا. بعد اون میره میاره و بعد بابای من میبینه که خب آره این سال 62 اردیبهشت اومد با خلیل عقد کرد، اسمش هست تو شناسنامه ولی اسم هیچ بچه‌ای نبود و دید این خیلی بزرگتر از خلیل بود. دادی من میگه که من دیدم حالا بهترین فکر مثلا به کارم میاد اینه که بشینم با این زن که مثلا خب خیلی بی‌حیا میدونی کار بد میگه، بد کار بود این. گفت من فکر کردم بشینم باهاش آروم حرف بزنم که مثلا آرامش بکنم دیگه، ماجرا رو حل بکنم. ربابه بهش میگه که تو بیا به من یه ماهی تایم کن که من تخلیه بشم. خب بعد مثلا این مشتری نیاری توی خونه توی یه ما مثلا که وقتی که اونا اومد این شکل خونه عوض شده بود که خوب بود برای مشتری که میخواد بیاد این خونه رو ببینه. بابای من هم مثلا خب 2 طبیعت بود دیگه. گفت با خودم فکر کردم که مثلا نمیخوام پلیس و پاشو بیارم تو این کار باز بکنم و قبول کرد که مثلا یه ما بهش تایم بده. 2 روز بعد از این قضیه رباب زنگ میزنه به تورج و میگه فردا بیاین خونه چیزایی که صحبت کردیم و بنویسیم و امضا کنیم که من مطمئن شم تو این مدت از نظر قانونی مشکلی برام پیش نمیاد. خیال شما هم راحت باشه که سر یه ما میرم. بابای فروغ قبول میکنه و عصر همون روز میره تا در حضور شاهدی که رباب گفته بود یه قراردادی برای تخلیه خونه بنویسن و امضا کنن. وقتی میرسه میبینه که یه مردی که اونجاست که رباب اونو وکیل خودش معرفی میکنه. از نظر بابای فروغ این آقا هر صنفی میتونست وابسته باشه جز کانون وکلا. یه مرد قد بلند هیکلی با موهای فرفری که سخت در تلاش بود حتی الامکان حرف نزنه، ولی گهگداری که افاضه میفرمودن آقا تورج رو یاد قهوه خونه‌های فیلم فارسی مینداخت با همون ادبیات من بودم، حاجی نصرت، رضا 500، علی فرصت، آره و اینا و خیلیا بودیم. خلاصه رباب توضیح میده که قراره چیکار کنن و بعدم پا میشه میره که یه چای بیاره. رباب که میره آقای وکیل موفرفری یه تابی بی سیبیلیش میده و به تورج اشاره میکنه بزن به چاک. تورج که حس خوبی از این فضا نداشت قبل از اومدن رباب بلند میشه و سریع از خونه میزنه بیرون. تورج پاش به خونه برادرش نرسیده بود تلفن رو برمی‌داره که به رباب زنگ میزنه و میگه چه کلکی می‌خواستی سوار کنی که اون یاروئه که گفتی وکیلت اشاره کرد بزن به چاک؟ زن حسابی من که هرچی گفتی قبول کردم دیگه، دردت چیه؟ چه بلایی می‌خواستی
سرم بیاری. مجبورم نکن 4 تا مأمور بردارم بیارم بگم چی کاره یا تو خونه من چه بساطی رو انداختی که صاف بیرون ببرنت اوین. دوباره بحث بالا میگیره و ربابی میگه چرا تهمت میزنی، چه بلایی، چه چرت میگی؟ ایشون یکی از همسایه‌هاست که خونش سر همین بنبسته. بنده خدا به اصرار من پاشد اومد که هم شاهده قرارداد باشه هم مهر دفترشو بزنه. خلاصه 1-2 این دوتا آخرش هم به جایی نمیرسه و آقا تورج میگه امروز سه‌شنبه است، خونه رو تا جمعه خالی میکنی و سلام. جمعه تورج خان میره که خونه رو تحویل بگیره، کسی درو باز نمیکنه و تلفن خونه رو هم جواب نمیده. دیگه چاره‌ای نمیمونه جز تماس با پلیس. پلیس هم که میرسه در نهایت مجبور میشه قفل درو بشکنه و وقتی وارد میشن چیزی که میبینن صحنه خوفناک یک جنایته. جنازه رباب که با یه روسری خفه شده بود افتاده بود کف زمین. نیم ساعتی نمیگذره که یه تیم جنایت از آگاهی سر صحنه حاضر میشن و کارشون رو شروع میکنن. حالا این بنده خدا بابا میشه همین چیز میگیرن، اول میگن تو کشتی کی؟ مظنون. آفرین، مظنون اول. خب به هر حال باش یه اختلاف دعوایی کرده بود با این رباب. بابا میشه مظنون، اول میگن تو کشت. بعد بابا میاد تیکتشو میاره میگه من خب سه‌شنبه نگاه میکنن میبینن سه‌شنبه رفت شمال، پنجشنبه شب برگشت. این آدم مثلا کشته شده بود روز چهارشنبه. پس معلوم میکنه برای پلیس که بابای من کاری نکرده بود، اصلا اینو نکشته بود. خب حالا بابا رو نگه میدارن یه 2-3 روزی. بعد وقتی که دیگه مطمئن میکنن که اصلا تو ماجرا هیچی نبود، نقشی نبود، وقت آزادش میکنن. حالا پلیس چی میفهمه اصلا توی سالها خونه بابای من خیلی میدونه خونه پرن بود. بعد به بابا میگه که یعنی بابا میاد به پلیس میگه که اون مردی که اومد گفت که این زن که گفت این وکیل من هست، این همسایه من هست، مثلا شکلش چی بود، موش چی بود، سیبیلش چی بود اینا. ولی پلیس هی میگرده، مثلا میبینه اینا ته بنبست هست، نه سر بنبست هست، نه تو این کوچه او کوچه، هیچ جای نزدیکایی نبود و نمیتونن اینو پیداش بکنن این مردو و مثلا هیچی، همین دیگه پیدا نمیشه. مرگ بر اثر خفگی بود؟ آره این ربابه مرده یه مدتی توی سردخونه میمونه، این جنازه جسد. خب بعد که میمونه کسی هم نمیاد دنبال این جنازه جسدش تا اینکه بالاخره شهرباشی خودش اینو شهرداری خودش اینو دفن میکنه. ولی خونه پدرتون آزاد میشه بالاخره، درسته؟ آزاد؟ خب که چه آزاد شدنی بود این که شما ببین وقتی یه خونه مثلا توش یکی قتل میکنه، یکی میمیره، یه کار کثافت کار میکنه توی اون خونه، خب دیگه کسی که نمیاد اون خونه رو مثلا بخره. با همین این خونه همین جوری یه مدت موند، اینجوری دراز رو دست بابای من موند. قاتل رباب بالاخره پیدا شد؟ نه پیدا نشد. اون پرونده هم همینجور رو دست پلیس دراز موند، مثل اون خونه رو دست بابا من موند، اونم موند. میدونیم بر چی؟ بلکه خب این یه زنی بود که مثلا چی کار میکرد؟ خب کار بد میکرد، با آدمایی میرفت که آدمای بد بودن، آدمای کثیف بودن. خب و اینکه خیلی میرفت میومد تو این خونه آدم، یعنی هی رفت و آمد چیز زیاد بود. برای همین پلیس نمیتونست بفهمه که مثلا کی بود. تا اینجا که مربوط به ماجرای دهه 70 بود. یادتونه اول برنامه گفتم یه سرم بعد بریم دهه 80؟ الان وقتشه. تابستون سال 81 یه تماس ناشناس یه خونه فساد با رفت و آمد زیاد توی لواسون رو به پلیس لو میده و خب چون از اونجایی که گزارش مربوط به اختلاس و گم شدن دکل نفتی و واردات شیر خشک فاسد نبود، پلیس دو سوت خودش رو میرسونه که ببینه در قلمرو ممالک محروس ایران کی داره کارهای خاک برسری میکنه. خلاصه سری میریزن تو خونه و خانم رئیس رو میگیرن و به افراد همیشه در صحنه میگن لیدیز اند جنتلمن، بفهم تشک‌ها رو ببوسین و یه چیزی تنتون کنین که دور همه بریم قزلسا. خانم رئیس که حسابی ترسیده بود تو بازجویی میگه کاری نیست و در اصل این کسب و کار مال به بابای به اسم ابراهیم که سالهاست باهاش آشنا. بزرگوار از سواقب خودش و ابراهیم در صنعت روسپیکری صحبت میکنه. اشاره هم به اسم دیگه میکنه. اسم کی؟ زنی به اسم رباب که خونه عیونی تو شریعتی داشته که خودش و ابراهیم دختر فریدا رو بهش معرفی میکردن و پورسانت میگرفتن. بازجوی پرونده با شنیدن این حرف از خانم رئیس میره سراغ پرونده راکت خونه شریعتی که به موضوع جالبی برمیخوره که در ادامه متوجه میشید داستان چی بود. و اما ابراهیم کیست؟ سوال خیلی خوبیه.
ولی جواب خیلی بدی داره. ابراهیم معروف به ابی پاکار همونیه که رباب به عنوان وکیل آورده بود تو خونه‌اش تا ایشون سراتر قضیه آقا تورج رو هم بیاره و 2 تا کوک درشت با یه گره کورم بزنه تنگشو خونه رو بکشه بالا. حالا بریم سراغ داستان ابراهیم که یه چشمک زده به تورج خان که پاشو برو و خودش هم بدو پاشده رفته دستشویی. داستان اینه که وقتی رباب میاد و میبینه تورج رفته میره دم دستشویی میگه قیچی کن اون لامصب و مرغ قفس پرید. چیزی که رباب نمیدونست این بود که ابی خودش مرغو پرونده بود. 1-2 ساعت بعد که تورج زنگ میزنه به رباب و میگه وکیل قلابیت با چشم و ابرو حالیم کرد برم، رباب متوجه میشه که ابی پاکار اسمش ابی پاکاره ولی اصلا پاکار نیست. و رباب چیکار میکنه؟ فرداش ابی رو صدا میزنه و میگه مرتی که خر واسه چی به یارو حالی کردی در بره؟ یک کار زنگ زده به من که تو میخواستی یه بلایی سرم بیاری و میخواد پلیس خبر کنه و پس فردا میاد کلید خونه رو بگیره. زود این گند خودت جمع کن. ابی پاکارم میگه من این همه سال سیگار کشیدم، مواد کشیدم، لحاف کشیدم، کیف کشیدم، جا کشیدم، 2-3 بار نمایش قمه کشیدم ولی نم نکشیدم که. من آدم نکشتم، دیگرش هم نمیکشم. بهتم گفته بودم این کاره نیستم. این حرفو میشه شروع به یه دعوا و زد و خورد و کتککاری مفصل بین ابی و رباب. و این شروع با چی به پایان میرسه؟ درسته، با خفه کردن رباب با دست ابی پاکار که یه ربع قبلش گفته بود آدمکش نیستم، دیگه‌ش هم نمیکشم. واسه همینه که بزرگا میگن خیلی خاطر جمع حرف نزنید. بله، حالا من اینا رو از کجا میدونم؟ سوال بجایی. اینا رو خان رئیسه به پلیس میگه چون ابی بعد از کشتن رباب با ترس و وحشت پناه میبره لباسون پیش این خانم و بعد از چند روز ناخوش احوالی وسط تب و لرز میگه ربابو کشته و خونه هم رسیده به صاحب ملک و بعد به فکر کسب و کار خودشون باشن. ابراهیم تو پادوقش تو سراسیاب دولاب دستگیر میشه و همونطور که حدس میزنید مقول نمیاد و همه چیزو منکر میشه. ولی وقتی با خانم رئیس روبروش میکنن چی؟ آفرین، بازم کوتاه نمیاد. چش سفیدی میکنه تا اینکه پلیس با شیوه های خودش کار میکنه که ابی پاکار پای کاری که کرده وایسه. گویا رباب یه جورای گلوش پیش ابی گیر کرده بوده و با اینکه دستشون بنده همچین شغلی شریفی بوده و همه جور جنس لطیفی تو دست و بالشون بوده ولی عشق و حسادتش دیگه. رباب جون ابی رو واسه خودش میخواست و اساسی دورش رو حصار کشیده بوده و بهش گیر میداده که دست به هیچ زن و دختری نزنه. ابی هم میگفته آقا هر جا یه جنس میدن دست آدم میگم ما خودمون استفاده کردیم خیلی خوبه یا ما خودمون از همین میبریم خونه. آخه من چجوری خودم امتحان نکرده جنس رو بدم دست مردم؟ بنیان اختلاف اینا از همینجا بوده. ابی معتقد بوده رباب می‌خواسته با قتل تورج هم خونه رو صاحب بشه و هم یه آتوی کت و کلوف از ابی داشته باشه و ابی مجبور میشه به هر سازی که رباب میزنه برقصه. همینو به رباب میگه که ربابم دیوونه میشه و خلاصه یهویی به خودش میاد میبینه بانو رباب جان به جان آفرین تسلیم کرد. خب پس خدا رو شکر قاتل پیدا شد و قتل رباب هم سر به مهر نمونده. نه ولی این داستان یه راز دیگه هست توش که اون سرش به مهر موند. ای بابا فکر کردم تموم شد که. نه یه کوچولوی مونده. حالا من یه کوچولوی الان دیگه بهت میگم زود تموم میکنم. اون بونگایی که اومد گفتم خونه رو دیگه هیچکی نخرید، مثلا اون اومد قیمتش رو زیر کرد به پایین قیمت کرد خرید. اون خواست اون خونه رو بکنه بکوبه دوباره بسازه یه چند طبقه. بر همین وقتی داشت میکوبید توی باغچه میبینن یه تیکه جسد پیدا میشه که معلوم میشه اون کی بود. اون خلیل بود. حالا مثلا هیچکی نمیدونه. بعدن مردما گفتن، خب مردما اینجور گفتن که اصلا این ربابه دختر دهات نبود که، یعنی دهات خلیل نبود که اومده بود، یعنی این یه زنی بود یه چند سالی از این خلیل بزرگتر بود، اومد دید که این خلیل یه مردی هست که خیلی جوون هست، خیلی دلش ساده لوح هست اینا، و بعد فهمید توی خونه ای زندگی میکنه که این خونه خیلی ویلایی هست، خیلی 4 اتاق خواب هست. بعد با خودش فکر کرده بود که بیاد زنی این بشه. و بعد یه چند وقتی که حالا نمیدونم مردما گفتن که مثلا اون کشته بود، حالا یا خودش کشت، اینو نه پلیس میدونه نه مردما میدونن نه من نه ددی، هیچ کی نمیدونه که این کی اینو کشت، یا خودش کشت یا مثلا یکی باهاش کمک کرد، شاید چیت میکرد به خلیل ولی مثلا اینو کشتن و گذاشتن اونجا و بالاخره مثلا پیدا شد. اعضای کارگاه اسمیتی، جنایت این پرونده‌ام بالاخره به پایان رسید. من که واقعا موندم چی بگم، ولی شما برام کامنت کنین نظراتتون رو. خیلی خیلی ممنونم که باهام بودین و این قسمت رو هم دیدین. تا برنامه بعدی و دیدار مجدد، خدا نگهدارتون.